از امداد L نسبت به کسر حجمی فاز مایع مشتق بگیریم تا DS رو محاسبه. بعد از اینکه حلتون رو انجام دادید حتما از قسمت شارها در این جلسه ما اطلاعات کامل یک مدل از مقاله بسیار معتبر ANSYS رو با رایزنی صورت نسبت مسیر آزاد متوسط تقسیم بر قطر هیدرولیک